سلام دوستان، به اولین ویدیو از دوره آموزش جامعه آردوینو کانال لوپیلاجیک خوش اومدین. من میلادم و قراره بهتون بگم که تو این دوره قراره چیا یاد بگیریم، چرا این دوره مخصوص مبتدی هاست و اینکه قراره به کجا در نهایت برسیم. این رو هم بگم که دوره‌های دیگه آردوینو برای لول های متوسط و پیشرفته هم دارم تدارک میبینم و تقریبا برای این دوره مبتدی هر هفته یه ویدیو میذارم و سعی میکنم دوره مبتدی جوری موضوعات رو کاور کنه که برای افرادی که مبتدی هستن هیچ موضوع یا سوالی براشون باقی نمونه. خب بریم سراغ این که توی این دوره قراره چیا یاد بگیریم. توی این دوره قراره اون کدنویسی خیلی بیسیک و پایه رو برای آردوینو یاد بگیریم، با یک سری از قطعات الکترونیک آشنا بشیم، مثل میکروکنترلر، LED، باتری و خیلی از چیزایی که برای این پروژه تو لول مبتدی نیاز و سعی میکنم آموزش ها جوری پیش بره که در نهایت ما فاکتور خلاقیت رو بتونیم حفظ کنیم. یعنی به این صورت باشه که شما یک سری بیسیک ها رو یاد بگیریم و در نهایت با خلاقیت خودتون اینها رو با هم دیگه ترکیب کنید و اون پروژه‌ای که دوست دارین و ذهنتون میرسه رو بتونین خودتون از 0 تا 100 بسازین. اما بریم سراغ این که آردوینو چیه و چه استفاده‌هایی میتونیم ازش داشته باشیم. اینو در واقع یک پلتفرم سخت افزاری نرم افزاری که تو سال 2005 توی ایتالیا یک سری مهندسا دور هم جمع میشن توی یه شهر کوچیکی به اسم ایورا، دور هم جمع میشن و تصمیم میگیرن یک بردی رو طراحی کنن، در واقع یک پلتفرمی رو طراحی کنن که هم سخت افزار و نرم افزارش انقدر ساده باشه که افرادی که تو حوزه الکترونیک تخصصی ندارن بتونن با اون برنامه نویسی کنن و خیلی پروژه جذاب و جالب و آموزشی باش درست کنن. و اسم آردوینو هم در واقع از اینجا میاد که اسم یک کافه بوده که این مهندسا اونجا دور هم جمع می شدن و با هم دیگه بحث میکردن که چطوری این بورد رو طراحی کنن. در نهایت اسمش رو میذارن آردوینو آف ایورا و اسم آردوینو در واقع اسم یک شاهزاده قرون وسطاییه و از اون الهام گرفتن. خب بریم سراغ انواع بوردهای آردوینو. ببینید در واقع تنوع زیادی داره بوردهای آردوینو، به این دلیل که هر پروژه‌ای ممکنه یک سری نیازمندی‌ها و ریکوایرمنت های خودش رو داشته باشه. همونطوری که الان میبینید توی تصویر بعدی چند مدل مختلف از بورد آردوینو رو میبینید. اینو آردوینو اونو هست، اونو توی ایتالیا به معنی اولیه. این در واقع اولین بورد آردوینو بود که به بازار اومد و اسمش رو گذاشتن اونو و این در واقع بهترین گزینه است برای یادگیری، چون هم ارزونه، پرطرفدار، کتابخونه‌های زیادی داره، پروژه معمولی روش جواب میده و اگه تازه کارین حتما همینو بگیرین و من برای این دوره قطعا از همین بورد استفاده میکنم. اما آردوینو بعدی، تصویر بعدی مگا 2560 مخصوص در واقع پروژه یکم سنگین تره، چون که تعداد پینای ورودی خروجیش بیشتره، ورودی‌های آنالوگ بیشتری داره و برای پردازش‌های سنگین و ربات‌ها و غیره و غیره ازش استفاده میشه. مورد بعدی آردوینو نانو، کوچیکه ولی قدرتمنده. در واقع آردوینو نانو همون آردوینو میشه گفت اونو در مقیاس کوچیکتر. یعنی به عنوان مثال اگه توی پروژه جا کمه و نمیخوای یه بورد بزرگ استفاده کنی، نانو یه انتخاب عالیه. یا اینکه میخوای یه ربات کوچیک یا یه پروژه مینیمالیستی درست کنی، همین اینا باعث میشه که نانو یه گزینه خوب براتون باشه. و مورد آخری آردوینو پورتنتا که در واقع مخصوص هوش مصنوعی پردازش‌های سنگینه، به خاطر پردازنده M7 دو هسته‌ای که داره. در مورد این بورد ممکنه توی دوره پیشرفته بیشتر صحبت کنیم. جمع‌بندی این بخش اینه که بهترین بورد برای یادگیری توی این دوره آموزشی بورد اونو هست. پس ما بورد اونو رو در نظر میگیریم و میریم سراغ مرحله بعد. این قسمت بریم مشخصات فنی آردوینو اونو رو نگاه بندازیم.
ببینیم که این برد چرا انقدر محبوبه در واقع. ممکنه کلماتی که اینجا استفاده میکنم یه سریشو متوجه نشین، طبیعیه، چون به عنوان مثلا من میگم پردازنده 8 بیتی اتمگاه 328 رو این برد هست. ممکنه شما الان یک دید یا ایده‌ای در مورد این 8 بیت چیه نداشته باشین، ولی اوکی، نگران نباشین، پله پله همه این مرحله ها رو میرید جلو و میفهمیم این تعریف ها رو با هم دیگه یاد میگیریم. تعداد پین های دیجیتالش 14 عدده و پین های آنالوگش 6 عدده. حافظه فلش یا همون حافظه‌ای که در واقع برنامه‌ای که ما می‌نویسیم و قرار روش بریزیم 32 کیلوبایته. حافظه اسرمش 2 کیلوبایت. پورتی که برای ارتباط با کامپیوتر ازش استفاده میشه USB تایپ بیه و تغذیهش 5 ولت از همون USB، در واقع کابل USB که وصل میشه به PC، یا اینکه میتونید از آداپتورهای 7 تا 12 ولت استفاده کنید. خب در واقع این بخش سخت افزاری برای شروع این دوره آموزشی هست. یک برد اونو، آردوینو اونو و یک کابل که بتونیم اون رو به پیسیمون وصل کنیم و بعد ما یک نرم افزاری رو احتیاج داریم در واقع که بتونیم برنامه بنویسیم توش و برنامه هامون رو آپلود کنیم روی برد تا اون کاری که ما ازش انتظار داریم رو انجام بده. برای این کار ما باید بریم روی سایت اصلی آردوینو arduino.cc و سافتور آردوینو رو براش دانلود کنیم. خب بریم سراغ نصب نرم افزار آردوینو. خب همونطوری که گفتم میریم توی سایت آردوینو arduino.cc. توی این قسمت گزینه سافتور رو انتخاب میکنیم و اینجا آخرین ورژن پلتفرم آردوینو رو دانلود میکنیم. برای سیستم عامل‌های مختلف مثل ویندوز، لینوکس و مک همه ورژن ها در واقع در دسترسه. بر اساس چیزی که دارین، سیستم عاملی که دارین، گزینه مورد نظرتون رو انتخاب کنین و نصب کنین. به عنوان مثال من اینجا ویندوز 10 کنم. اینجا اگه بخواین میتونین دونیت کنید و من فقط گزینه جست دانلود رو میزنم دوباره توی این مرحله و میبینیم که به صورت اتوماتیک میره برای دانلود و صبر میکنیم تا دانلود تموم شه و مراحل نصبش رو با هم دیگه پیش میریم. خب بعد از اینکه دانلود شد روی فایلی که دانلود کردیم کلیک میکنیم. به ترتیب مرحله ها رو پیش میریم تا در نهایت نرم افزار نصب بشه روی سیستمتون. بله، اینجا مسیری که میخواین نصب کنید رو من همین مسیر دیفالتش رو میذارم، ولی هر مسیری که روی سیستمتون دوست دارین اونجا نصب بشه رو میتونین انتخاب کنید. و در نهایت صبر میکنیم تا نصبش تموم بشه. خب همونطوری که میبینید آردوینو برای ما نصب شد. کلیک میکنیم تا باز بشه. به این صورت وقتی که نرم افزار رو باز میکنید یه همچین محیطی رو شما میبینید. خیلی خلاصه بگم برای اینکه ویدیو هم طولانی نشه، یک سری تنظیمات رو ما اینجا میتونیم داشته باشیم. خب همونطوری که میبینید یه سری قسمت های مختلف داره که آروم آروم با همه بخش آشنا میشیم. پنجره اصلیش از پنجره‌ای که در واقع ما قراره اینجا برنامه بنویسیم از دو قسمت تشکیل شده، ستاپ و لوپ، که توی جلسات بعدی بیشتر در موردشون صحبت میکنیم. و یه قسمت خیلی مهم در واقع اینجا که بردی که دارین رو انتخاب میکنید تا به اون وصل بشین. تا اینجا یه ویدیو فکر میکنم برای جلسه اول کافی باشه. بهتر برد اونو رو تهیه کنید تا با هم دیگه پیش بریم و اگه با باگ یا مشکل یا اروری برخورد کردیم بتونیم با هم دیگه حلش کنیم. بنابراین تا شما یک برد اونو میخرین منم ویدیوی بعدی رو آماده میکنم که با هم دیگه استپ بای استپ بریم جلو.
خب بچه ها، ممنونم که با من توی قسمت اول آموزش جامعه آردوینو همراه بودین. ممنون میشم که ویدیو رو اگه دوست داشتین لایک کنید، سابسکرایب کنید حتما و اون زنگوله رو بالا بزنید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.